باش که دمی اول یک گپ بگویم. او روز یک رفیق ما گفت که برای از شهر کابل یگان طبیعت زیبا را به تصویر بکش. گفتم ما خود چندین بار رفتیم، گزارش های مختلف و متفاوت تهیه کردیم، اما یک چیزی که زیاد مرا در دلم چنگ میزنه امی سرکای نو جدید و کاغذ پیچ که در هر بخش کابل نو میشه یا ساخته میشه. از فکر میکنم سرک پیش خانه ما جور شده. یکی دوم وقت سرک جور شد سهولت برای مردم ما میه، شهر و بازار میشه، تجارت میشه، بزنس میشه. به انگلیسی بگویم یک 4 نفر یک 4 تا کراچی را در یک بغل میمانه. ارزش خانه های اونمو مسیر بالا میره. دیگه چی میشه بچه؟ دیگه شهر مقبول میشه. کلان سهولت دیگه برای که از امی سرک چندین ولایت جنوبی رفت آمد میکنه یا وصل شده به کابل. حالو را باز براتان میگم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به تماشای گزارش ویژه امروز ما خوش آمدید. من در ناحیه هفتم شهر کابل هستم، جایی که نامش است دوغاباد. چندین سال از در کابل زندگی میکنم اما تا هنوزم پیدا نکردیم که چرا همیجا را دوغاباد میگن. و دیگه دوغاباد سابق نیست، به خاطر از اینکه بسیار زیاد تغییر کرده، نو شده، شهر و بازار شده. اینمی قسمت بازار دوغاباد است، اون قسمت هم امیگولایی یا سیراهی دوغاباد است. از همینجا چندین ولایت جنوبی، یک دوم منطقه ریشخور یا قریه ریشخور بگوییم از همین سرک رفت آمد میکنه مردمش. مردم گلباغ از همین سرک، مردم لوگر ولایت های جنوبی، دره شاتوت که در گلباغ است، دره للندر است از همین را. خلاصه گپ با چند مسیر از این سرک مردم ما رفت آمد میکنه. یکم که کارش مانده تحمیل نشده. آمدیم امروز که از دوغاباد برای شما گزارش تهیه بکنیم که خیلی وقت از این طرف نامدیم. گلم کرده بودن رفیقا که برو یک چکر همون طرف، اینه به وعده خود وفا کردیم. آمدیم دیگه تغییرات باز شما در گزارش ببینیم و ببینیم که امروز مردم یک تعداد از دوغاباد مردمش چی با ما شریک می سازه، گپایی میزنن که در دل چنگ بزنه یا نه. نام خدا اینه که معلوم میشه. سرویس انشاءالله اون طرف سعی کنه که کلگی ما شما را میبینه. کلگی خوب است؟ خوب است افی جان. قراری است؟ خیر استی؟ اینی هم بچهای دیدانا اندامشان میگم ریفرش کدگی هستن، تر و تازه هستن. دیگه چی بگویم؟ سر حال است. دیر دیدیم لالاپی دم تو با احترام تو آمدیم. بان قدمای تا. چطور هستم کاردوانیم یک طرف نیست و کاردوانی تا دو طرف نباشه. نمیشه. تو راز نیست. حالا این شما رئیس کی است؟ حالا ما رو اینجا دکان داره. دیگه گفتن حفیظ اومدم تو باش یک دیدار شخ کنیم. قربان تفیز. صدقه دیدار کلتون. چای میخوری، قهوه میخوری، نه چی؟ چای است. اما تو زعفرانی مقصد چایم تیار. حالا این ما چای زعفرانی رو در گرمی چی کنیم؟ این همین معنی شما. گرمی نمیواد داره. این بچه هم از چاردی است گپ کشه. تو بگی یک گلاس چای زعفرانی دم کو، تو بگی یک گلاس چای نعنا دم کو. کشت ما را یک روز ما را یک چای نانا نداد. چای نانا نداد. دمت انشالله. اینا ما زنده باشه. ما دکاندار هستیم دیدیم با احترام تمام گفتیم باشه ببینیم. همین هر قدمی را که به طرف ما ماندین خداوند اجر نصیبتان بکنه. حالا یک چیز دیگه است که بگوین که ترنگتان خوش است یا نه؟ الله شکر پروردگار دیگه خوش است دیگه.
جالبی است که باز کلگی با یک صدا میگه بلای شکر که همه دلا جوش میزنه سلامت باشی. ما که میایم کتی مایک و کامرا این گپ خورد فکر نکنین که یعنی 4 تا مانده نباشی و قصه که ما و شما میکنیم. این مردم ما را حال میده که یعنی شکر بر علاوه مشکلات که هست یا بی پیسگی است یا ایگان گپای دیگه هزار ما میته همین حکومت خود ما و شما کل ما که یک دست یک رقم باشیم باز دیگه گپایش جور میشه. در کشور کمی و کاستی هست 100% است. اما ای که چطور کمی و کاستی را او طرف بسازیم که فکس برابر شوه اینی یک قوت و دست جمعی میکنه. بله جان باز لالافیز از زمین همدلی و اتحاد همی کار میشه دقیقا. این فقط که نمیگه پا شوه دیگه کل نور علا نور است. دقیقا. یعنی که دکان ها دیگه خوب سم صحیح اون تصویرایش هم میبینن بازار شده دیگه. شکر از دیگه میشه دیگه میشه. قربان سرتان. خوشحال شدم از دیدنتان. همیشه هم تو خوشحال باشه. شما همچنان. خب اینی گپ نگو میشه کنون مریض باشه. نه جنازه را برده است آمدن. خب اگر فوت کرده بلند کنید خدا مغفرت کنه. یکی همی امبولانس که میآید عاجل باید همی بایسکل بود موتر بود موتورسایکل بود دبیک بغل زدم روی خود بازار من بزن. این کار نکنن او که مهم دیگه است. امبولانس از بیا زود میرسونه ما را. در دیگه کشورها که از عاجل برش آمادگی گرفته میشه اینجا میگیرن آمادگی میگیرن برش خو یک تعداد سرگردانی زیاد است فکرش نمیشه. اگر نه او کجا خوش است که همو دیر برسه است نه او هم خوشحال نمیشه بعد دیر رسیدن امبولانس. خوشحال شدم از دیدن کلتان. اگر گپ پیام قصه چیز هست نمیال کامرا هست که در خدمت است. پیام دارم روی کامرامن همکارای چای زعفرانی میگی نشان دادین دیگه که میمون نوازه سینا کلاگی دیگه خدا چاردی همیشه میوان نماز بوده است. بوده است میباشه. بسیار تشکر. بخیر صاحبه را خلاص کنی با ما یک چای گپ پیامی از در خدمت است. قربان پیام ما اینمیست که آرزوی ما اینمیست که وطن ما آباد باشه کلگی اتفاق اتحاد داشته جمعتان همیشه جمع خدا کمتان نکنه با مان خدا بچهای دوغابات چقدر خوش بودن ها. شکر که جوانای ما جرأت دارن نام خدا در مقابل کامرا استاد میشن گپ میزنن قصه میکنن از منطقهشان میگن از کار و بارشان میگن. حالا دیگه او عصر از این نیست که کسی از کامرا فرار بکنه. یگان مسائلای دیگه که میباشه باز در حریم خصوصی دیگران دیگه ما همچنان اجازه نداریم که باز داخل شیم چی میگن باز همون خود پیش نمیکنیم. اینی رسته دکانای جدید است. قبلا یک سرک بود که چقدر ازدحام میشد وقتی مردم به جنوب کابل میرفت. حالا شکر خدا 2 سرک است. پایه‌های برق که در وسط گلدان باید باشه هنوز نیست. فقط که جور شود دیگه بازی سرک مقبولی شد ببینی که چند برابر میشه. این فقط ما قدم میزنم به همین طرف. ما خو یک چیزی که زیاد یگان وقت تو مرا دیگه میسازه این پرنده باب است. کفتر، کنری، سایره جالب است نه؟ همین شوقی ها را خدا از هیچ منطقه کم نسازه. قصه ای هستن تب خوش هستن. 4 تا دیگه هم که در قاورد میادم این دکان اگه در پیش 6 ترنگش دیگه میشه خوش میشه. و دیگه اگه سری کفتر گپ بزنی او که چقدر گپ داره یک عالم گپ داره. کفتر است که مچون ملاقی است که سیاپتاین است که چپاپر است که راستپر است دیگه چی است؟ ملاقی هم گفتم نه؟ دیگه شیا سیرازی نه سیاه شیرازی زبان تام یگان وقت گوشتیست دیگه بودم یک گفتی هم نفر گفت یگان ترق و پرق میکنن. این هم کار شو. یک روز یک نفر گفت تا یک لگام است خب مگم با ما که یک لگ باشد 40 تا کار دیگه است که را باید بکنم. اما با شوقی دیگه باز شوق است. از گذشته های دور به این طرف در وطن ما در بخشای مختلف کابل شوقی ها بوده
است عالیم و ای که در آینده باز می باشه دیگه باز آینده معلوم نیست که ما هم هستیم یا که نیستیم. نفر گفتیم چطور است شوق تو در چیز گوالا شوق ما هر روز گفت اینمیست که یک 4 دانه یک نان پیدا بکنم اونمو را ببرم. خب شوقی های ما را خداوند همیشه دیر سال زنده داشته باشه. یک عالمی دارن، یک دنیایی دارن برای خودشان. این هم باشه. شما تصویرش هم دیدید. بریم که حالا بعضی ها سر مقار نشن. این میرسته را شما میبینید. السلام علیکم کاکای جان خان خوب است ان شاء الله ساعتان خوب خیال رسید خوب است ان شاء الله ساعتان خوب است شکر فضل خدا خوب است ان شاء الله ساعتان خوب است ان شاء الله خیر باشه بیاین بگردین چه طرف ما است سرت شام خداش که پرسان کنم که دوغابادی هستی نیستی؟ والا از دوغابات فعلا هستیم دیگه فعلا هستیم. چند سال از زندگی میکنید؟ نه یک 8 سال شد. 8 سال شد. بالا همینا ما میره پیدا نکردیم که چرا دوغابات میگه. والا شما پیدا میره پیدا که تا دیگه یا خیر باشه خیر باشه. حالی سو کوچ اومده. والا کوچ اومده. ایست همین خانه ها چطور شده؟ حالا خیلی سرک هم نو شده. کرا یا چقدر است؟ والا بلند است. السلام علیکم. خیریت ان شاء الله. بخیر است جان جان. خوب سلامت هستی؟ حالا ارزان شده نشده؟ والا نه کرا بلند است. حالا 3 اتاقه 4 اتاقه کرای چند است؟ 3 اتاقه 10000. 10000 10000 حالا خود 10000 در آپارتمان هم است 10000 همون آپارتمان ها دیگه 10000 خب باز اولی چطور؟ اولی هم 7000 8000 پا پیدا میشه 2 اتاقه 3 اتاقه ای به خاطر که سرک جور شده تو بالا رفت چه رقم یعنی سابق تو نبود؟ نه بسیار ارزان بود بسیار ارزان بود تا چند بود سابق؟ 4000 3000 والا اینا همه قدر ها بود نال والا را به خانگی کنه 3 اتاقه 4000 3000 بله بله این قصه چقدر وقت پیش میکنی؟ والا 6-7 سال پیش میکنم 6-7 سال پیش خودم اینجا 4000 پا کرا میدادیم دمو وقت سه این قصه چند سال پیش گفتی؟ اینا چیز کم 7 سال پیش 7 سال پیش حالا دیگه این 3000 و 4000 اگه بیتی خود صاحب خانه هیچ گپ نمیزنه چه بالا شده خیلی بالا شده که من که میبینم همین هر بخش کابل اگه سابق شهر و بازار نبوده اینی سرکا که جور میشه شهر و بازار میشه دیگه این بزنس کاروبار بیشتر گفتم بالا میره دیگه بله طبعا کسی که خانه داره که بیادر آنو پیسه خدا میگیره این کسی که مینه مثل ما و تو به خانه است که ما هم دکی را ایستم اینه دیگه بیادر این کوچش در پشتش یا گاهی 10000 گاهی 12000 یک ذره سخت است مثل که یک نفر از شوخی میکنه میگه تو با مسجد کار میکنی گفتیم ما با مسجد کار کنیم خیره دیگه خانه خداست ها ولی گپی است که همین پیدا کردنش سخت است 10000 کرا زیاد است 10 ماه شو 1 لک میشه یک سال شو 1 لک و 20000 2 سال شو 2 لک و 40000 این رقمی که باز در چند سال ضرب بزنی گپ کت است بخیر باشید مزاحم نمید برام دیده بازار یک چکر قدم بزنید خوش شدیم از دیدنت با عزت باشید خدا شاهد است که هر شب و روز میبینیم بدلکت است مقصد بدلت باشه خدا خیرت بده جان جو برو قربان سر با عزت باشید خدا کنه با امان خدا با عزت باشید با امان خدا تشکر از اینکه موتورسیکل استارت کردی کجا میرفتی دکان کمی بالاتر نامبویی است نه جور کردین یا سابقا نه سابقا ما یک 15 16 سال میشه اینجا هستیم حالا این سرک که جور شده چطور شده حالا یک چیز میزنه الحمدلله خیلی خوب است یک ذره حادثه زیاد شده ذره مردم فکر خدا نمیگیره موتورسیکل وانو بخصوص موتورسیکل والا زیاد یک پیام بده نمیشه که بفهمه کلاگی پیام ما برای کسایی که موتورسیکل میروانن به این است که کمک احتیاط کنن سرکا ماشاءالله جور شدن میدونن دین روز 2 تا جوان دیم بالا کشته شده دمی حادثه موتورسیکل دمی حادثه موتورسیکل مازدا زده به خدا جای به جای شده 2 تا جوان این آدم دیگه نمیاد کنه مردم که سرک تیر میشه فکر خدا بگیره موتورسیکل والا موتور والا تا کمک کنه فکر خدا بگیره خودت موتورسیکل میدونی چه رقم باید دوانده شه دیگه مردم میبینن اینجا بچه‌ها دیده کلا دیده جان خب یا برو دیگه اگر کلا نیست وسایل ایمنیش خب منتها یک کمک احتیاط باشه اگر موتروان است اگر موتورسیکلوان است احتیاط باشه دین روز میگم 2 تا جوان زده بود خودت اون یک مازدا زده بود وقت که بسیار دیگه دردآور بود آدم جگر خون میشه خیر است اگر کلا نیست یا وسیله دیگه منتها همین موتورسیکل کوچکترین غفلت
باعث تبعیض خیر است. اگر دیگه جای زیاد مراعات میشه در وطن ما کم مراعات میشه، اما کم هم متوجه باشن که خدای ناخواسته به قیمت جانشان تمام نشه که این بسیار سخت است. بیا که بریم مخزان. برو قربان سرت شم. چای یک نیازی با عزت باشی. بخیر یک باشی. تعداد دیگه سرانسرای چه رقمی است که خدا و راستی کمی اکسلیتر میتن یک آمخی بچه میگم همین دل جگر آدم میتکن. دمی قسمت هم یک توجه کنن. برو خانه تا باد. بخیر باشه عزیزم. خدا کمتان نکنه. بچه ها کلکی جور است مانده نباشی. خوب است. قربان سرت. دای گرمی چای کی خوردن؟ یک جوسی آخ بودیم میشه که شوخی میکنم. همون چای هم همه چیز است. بچه ها شما خوب هستین؟ نه خو یک صدا بگو. خوب هستین؟ شکر. هیچ مزه تان نیست. یا چایش دستن مرغا یا رفته و زده نه دیگه چهار در عجله هستن که شما را دیده کلشان در خوردن. قربان سرتان. کلگیتون خوب هستین؟ بله. حال رخصت شدین؟ مکتب نامدم. خب میرین نو مکتب یا رخصت شدین؟ رخصت شدین؟ خب بشک همیشه ساعتتان تیر باشه. اون طرف یک دستایتان هم بلند کنین طرف کامرا. آفرین این رقم. خداحافظ کلتان. خوش باشید. بخیر باشید. با امان خدا. برو خداحافظ. و علیکم. بیا قبل از اینکه گپای ما شروع بکنیم لالا رو میبینیم. بیا که در جای نفتال یک دفعه مانده نباش. قراریست جان جور والله خالتا کدام چیز مهم است که در جای نفته. نه نفته ان شاء الله. خوب است دیگه. قراریست چیال داری الحمدلله. قربان سرت. خوب است دیگه. کجا بودی شاهزاده؟ ما ولد در مدرسه بودیم آمدیم ده فعلا دیگه. در قوت کم کار داشتیم کتابخانه گم کتابا و چیزا کار داشتیم آمدیم پشت کتاب دیگه. قربان. دیگه خوب است. معلوم میشه که آدم مطالعه استی. بله در مدرسه هستیم اینجا مدرسه سلمان فارس. قربان. یک دو سال چی میخوانید در مدرسه؟ دیگه فعلا در مدرسه من حفظ پیش میبرم دیگه. حفظ پیش میبرم. بله دیگه دوره هستم. یعنی حفظ کردن آسان است. دیگه اولا کوشش در انسان خودش است. فهمیدی که اگه کوشش کنی برات آسان است، اگه نکنی فهمیدی گاب یکی در شوق است که در خود انسان کوشش کنه. اگر کوشش کنی خواهم برات آسان میباشه. یکی شوق علاقه است که شوق داشته باشی برات آسان میشه. کسی که تنبلی کنه و فهمیدی خود کوشش کنه ازش دور کنه فهمیدی علاقه نداشته باشه او در نمیتونه خود برسونه که تا هر چقدر وقت هم بگیره میتونه در 5 سال 6 سال هم نمیتونه و کسی بخواد زودتر کنه میتونه در 6 ماه 5 ماه فهمیدی از اینکه زودتر هم میتونه یاد کنه. الحمدلله ما خود ما در 1 سال دیگه در پاکستان چی کردیم حفظ کردیم خلاص کردیم دیگه یک چند وقت شده که آمدیم نه دیگه تازه بکنیم. نام خدا همین نام تو برام بگو. نام عبدالخالق انصاری است. خالق بله عبدالخالق انصاری. خالق جان انصاری. خالق جان یگان جای ضرورت میشه آدم میره حق یک فاتحه میته یک آیه را آدم میخوانه نه سوره بگویم آیه بگویم هر کدام شه بگه درست است. درست نه اشتباه خو نگو. بله نه درست است. همونجا یکی دیگر میگه دیگر میگه اینی رقم میگم نباشه. بله. کل ما یک علاقه باید بر ازی داشته باشیم که حداقل یگان جای میریم اگه مکمل حفظ کردن نمیتونیم یک چیز حداقل باشه که امور از یاد بخوریم. بله درست میگه. یک دعا بکنیم. چطور نه بله. این حال برای من سر میره یاد بده که اگر یک قسمت کوتاه آدم یاد بکنه حفظ بکنه چی باید بکنه چند بار باید قرائت بکنه بخونه او را روخانی کنه که بازو را یاد کنه حفظ کنه. مهمترین نقطه در اول این است که کس میخواد چند آیت یا یک صفحه یا مثلا به اندازه چی خودت که هر چقدر یاد میکنی اول کوشش کن ناظره را بیشتر بخونی بخاطر که در زبانت کمی رو شوه که امور را درست ناظرش خوانده بتانی بخاطر که اگه در زبان درستتر شیش در آیت اگه درستتر خوانده تا نیستی باز میتونی اما آیت سلو در ذهنتان به جای بیاری. اما آیتی که روی خوانی زیاد میخوانیشه سلو در زبان زیاد شده میره کلمات باز میتونی تو یک طرف فکر چوه اما کلمه یک دفعه میآید که مثال شیره بخوانی کم کم انا میدره یک کلمه را که یاد کردی انا تو یک آیت یاد کردی اونم را 5 دفعه بخوان 5 دفعه خواندی یاد میشه او را که یاد شد آیت بعدی را میگیره آیت بعدی را که خواندی بعد از دیگه شد کما تو تا جایی که یاد میکنی کلش که خواندی بعد از باز اثر پس می کلش یک دفعه میخوانی هم تو دو دفعه آیت میخوانی که ان شاء الله این را که خواندی کلش در ذهنت یاد میباشه. اینی درس جدید ما تو بچه یاد گرفتی؟ فهمیدی؟ باز ما تو گپ میزنیم. حالا خو نمیتونیم ما میفهم که تو میگی
باز ما ببینیم که دیگر روز که آمدی باز بگویی که من اینی کار کردم این یک نیم خط شقاده قلفز کردیم. بله بسیار تشکر. سلامت. آموختیم از پیشت ماشاءالله. زنده باشی. چیز کار نیست به خدا خدمت بره. خدا خوشحال شدم از دیدن. برنامه تا همیشه میبینیم. خدا حافظ. با ما خدا. سلام علیکم. قراریس. کجا بخیر؟ خوب هست ان شاء الله. به مدت پیر میشنیم خودت دیدیم. جور هست ان شاء الله. از مدت پایین. بخیر هستی؟ کجا میری؟ ان شاء الله. طرف دالمان. چی میکنی دالمان؟ همون یک دوره میزنیم. چکری؟ جور هست ان شاء الله. قربانت برو شکر که همه طبعت خوب است که چکر. قربانت شم. تشکر. خانه نزدیک است. چکر ما خیلی گزارش است. خانه نزدیک است. با قرآن میمون مشه خوش میشه. بره با عزت باشی. با ما نخواد. بگی یک عکس هم بگی که باز بریم. بخیر باشی. نه اجازه خداحافظ بخیر. با ما خدا بخیر باشید. خب مسجد جامع انبیا علیه السلام قریه مرزا جعفر سال تاسیس 1398. دقیقایی که باز میگن منطقه ما درستر معلوم شوه اینی هم منطقه تا نام خدا دو طرفه دکانا زیاد شده و اینمه تو که این سرک هم میبینین که مقبول جور شده. درست است که یک سلسله کارایش مانده اما بسیار زیاد ما چم که حوصله داری نداری باش که با عزت بشی. خیره جان. مگم والا نفرتی بیادر بگو چه رقم نفرت بریم در مسایه یک دانه آه یک دانه بیادر سفید نه می جوان گیر میکنی بچهای خان این گپ نزنی که همیشه میگم که بیادر برم پیش ری سفیدا به خاطر از اینکه آدمای پخته گپایش پخته قربانت والا می سایه بخی همیال آورام ماسا بذار بچیم یک دو تا نوشابه خود نه که دیگه که ما ایسایکو یک دو تا نوشابه بچه رو بیاره دیگه والا رفیقان کنده خیر ما خود خدمت تکنم نه خواهش میکنم بزرگوار هستی بذار بچیم یک تا نوشابه یک شما بخوریم یک خلیج. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ماندن باش قراریست ان شاء الله بخیر. بیشی یک دقیقه که دیگه شیما نیست. یک دقیقه میگم من احساس میکنم پیر شده. نه اینجا خوبش می وطنی. بیشی اینا که مت یک دقیقه ببینم که چی رقم چکش میزنی. چی شده حالا وقت چی است؟ وقت چی است خیلی؟ وقت اون گوشکای چیزم یکم اینجا پیش بیشی که صحیح ببینم روشن. گوشکای بکس هم بشونیم دیگه وقت. خب اجانو اول خمی نام تا بگو تو برا. نام من سید مرزا است که کاکا سید مرزا بود. اجانو همیشه هستی دیگه همیشه زندگی. همیشه دیدانا زندگی میکنه خونه دیداناست. تا دم دوغابات 20 چند سال است که دمیجه است. دمی دکان است. حالا میری چرا دوغابات میگن؟ هیچ پیدا نکردم. نمیشه ما نمیفهمیم نمیشه آبازی که از نمیشه کل دوغام میرفته طرف شهر میرفته جمع میشده. کل دوغار از همیشه میبردن؟ آه مثل میرفتن. حالا چه چیزی شده یعنی؟ میگنی هنوز هم نشده. یعنی هنوز هم صاحبش معلوم نیست. معلوم نیست دیگه. برو باز تا دیگه دفعه پیداش خواهد کنیم. این گپ از چند نفر پرسان کردم تا بال پیدا نکردیم. اما یک چیز دیگه که من همیشه شنیدم گفتن امو گپ خودت چون مردم ای سمت کابل در گذشته زیاد زمیندار بوده مالدار بوده بله مالدار بوده هم جمع میکرده زمین دوغ باز میبرده طرف شهر جمع میکرده یک جمع میکرده اینجا دوغ و پنیر مسکه و قیماق حالا باز کاش که امروز کلش در پالی دوغ می آوردن دوغ و پنیر مسکه و قیماق آباد تو خانه همیشه دیگه تمام یک دوغش گرفتن واقعا هم تو بخیر باشی. اولی علوی سازی است دیگه. علوی سازی بله ها. حالا هنوزم کار علوی سازی مانده یا نه؟ نه مردم نیست دیگه سابق وار نیست. سابق مردم چی جور میکرد؟ چی یکا چیزای جالب جور میکرد نه؟ بله ها کار این پوش بود در علوی سازی نوه بود حال نوهشون پلاستیکی میه دیگه
دیگه چیزایش هم مال دفتر خارجی میره. همین مالای خارجی نمی کسب کار ضعیف ساختن. واقعا که مثلا از یک طرف دیگه همون ناوهایی را که گفتی که یک وقت از آهن چادر جور میکنه. بله. آهن چادر باز وقتی که زمستان میشد دیگه کی باران هم که دیگه باز از بالا چکک میکرد نه ترقش یافتن. امو ترق از او امو والا امو دوست داشتنی بود. بله در زیر صندلی تا خفک میداره اومدی گفتی یگان تا صدایشون هم صدای باران امو صدای ناوه یک پیام داشت که آن باران است. بله صدای چیزی که میدید ترق پرق هم برو باران آمد حالا از آین کوش هم بود حال نوای پلاستیکی سیش با میدن نمیش نه فهمی چی که پس تا سرت از ارسی و از کرکی نکشی. نه واقعا اینه تو یک چیز است. و دیگه ای که بیادر مسئله جز بردن و مسئله جز که می بردن سابق نه حالا دی بکسا میبرن نمیبرن یا اصلی شده همین چیزای پلاستیکی بکسای پلاستیکی برآمد از یافتر مردم استفاده میکنن دیگه وقت به درد نمیخوره اگه 5 سالشه و یک دو مورم نمیشه مگر یک چیز است والا دمیا خیر و برکت بود با یک 4 نفر مثل شما هم کار بود حالا همیام آینا رقم شده یکان 40 رقم آین است سابق بود 3 رقم 03 بود 04 بود 05 بود حال از 25 است از 25 نمیت بالا رفتن تا 50 و 60 از کجا میآید؟ یافتر از چین میآید روس میآید از ایران میآید از عربستان باز کدامش زیاد خوبش است؟ زیادترین که هست روس است دیگه روسیش خوبش است؟ روسی است همون بکسای روسی که میگفتن نه سابق باز جیز هم میبردندش نه جیز از خانه چی میبرن نه از خانه آرس میبرن از خانه آرس با شاه صاحب میبرن نه بله با شاه صاحب دیگه آخو شاه صاحب دیگه خو شاه نامش کتاز دیگه خو ها صحیح گفتم نامش کلان است دیگه شاه برای روز یک سفید آمد یک دونه بگ جور چی میکنی رو مگه جیز میته من نمیده چند متر بود 2 متر نگفتی چی میبری دی جیز میتوشه دنیا پرکو دیگه پرکو مسئله پرکو هر چیزی که هست ها قربان سر کاکا مرزا بسیار خوش شده مزیدن حالی هم اینه خوب است نقش نگارش مانده همون نقش نگار سابق هم هنوز هم کار میکنه حالیست فوق حالی یک دانه چند شده یک تا بکس فرق میکنه دیگه اون چادر فرق میکنه چند تا چند است از 500 گرفته این تا 6,500 است هر کس که جیز کتا بکس کتا پیسه زیاد یکان چیز بتر قصه بسیار شیرین بود قربان سرت با عزت باشی بسیار زیاد تشکر مزاحم نمیشه با عزت باشی با عزت نمیشه فقط بی‌احترامی چی را ماندین صاحب سیاست موتر است بسیار زیاد تشکر قربان قدمایتان قربان قدمایتان با عزت باشین شما مولا تعقیب میکنم چی یوتیوب چینل تا تعقیب میکنه و هر شب در یک برای خو نمیبره تا که حافظون سعی نکنیش خداوند شما را کم نسازه این محبت های شماست که ما زنده هستیم زنده باش سلامت اگر شما نباشین ما میشستیم میفهم برادر کلی مجموعه با یکی برادر هستیم اینما تو یکی دیگه ما رو تشویق کنیم حمایت کنیم گپ سلامت با عزت باشی فقط کماندک و کالپان شید از موتر تا اینجا آمدی خب اگر امر خدمت ادارت با عزت باشه قربانتان تشکر آقا جان گل تشکر با عزت باشی بسیار زیاد تشکر با امان خدا با امان خدا بخیر باشید بیا گپ خودتان داشته باشه مانده نباشی قراریست جور هستی نامه که چیست نامکم فرهاد جان است فرهاد جان خانه تان کجاست حال نگویی خانه ما را چرا پرسان میکنی خب زمین دوغاباد هستی بله چی گپ نو از منطقه تان بگو والا دیگه در منطقه ما خیریت است قرار است بیخی دل جمعی بیغمی تشویش نیست نه خیر به شکت است بابا چه سر شما شیرینی هم چپا شده این سرکتان نو شد بخیر خدا خیر بده امارات اسلامی را جورش کرد بخیر قربان سرت چم گپ از پیام از خدمت دیگه دمی آخر یک شعر میگم براتون میگه هر نفسم بر نفس ناز تو بند است من مشتریم قیمت لبخند تو چند است بگو که چند میشه بگو باش که پیسه بکشم بگو نه مشکل نه خطیانه هدف تو که بگو چند میشه که پیسه بتم
ها؟ هدف شمی بود دیگه. بله این شعر از خاطر تو خواندم. خدا کمت نکنه. قربان سر. چقدر؟ با عزت باشی. مانده نباشی. جور هستی؟ خوب است باش. اوه به شکت از مانده نباشی. تام خوب هستی؟ بخیره. حال شما چی میکنه؟ در اینجا؟ ها؟ تو در تلویزیون هستی؟ حال من در تلویزیون میبینی؟ سلام. آی نام خدا سکی یک از کجا دایده آمدن. والا هر روز میبینین؟ در تلویزیونتان تو خورد معلوم میشیم کتا؟ کتا؟ خیلی تلویزیونتان کلانه است. ولی شما چکر زدن آمدی؟ اونو با اسکلایتان است نه اونجا؟ با اسکلایتان برک داره؟ مرا برده میتونه؟ ما و رشاد یک چکر نمیته؟ در با اسکلایتان؟ به شکتان است. آفرین از سرک برین گوشه که باز کدام گپ نشه. صحیح است؟ او طرف بای کنین کلتان طرف کامرا او طرف بای کنین برین دیگه. خداحافظ تان. برین خداحافظ. خب تشکر از شما که بیننده گزارش شما بودین. قسمت پیاده روا کارش مانده، کار سرک هم یک چیزش مانده. انشالله که بخیر جور شود. تا دفعه بعد که جور شد باز میایم انشالله برای شما یک گزارش تهیه کردیم. اما امور رقمی که وعده دادیم و شما کامنت کردین پیام کردین که مصاحبه کمتر باشه، منطقه را زیادتر ببینیم برای آید تصویر که چه تغییرات آمده. وقت تمام است. کمی او کاستی و بزرگواریتان ببخشید. ای بود آنچه که در این گزارش برای شما گنجانی نمودیم. تا فردا یک بخش دیگه است. کابل خداحافظ.